مدیرعامل تسلا، بنیانگذار اسپیس اکس و رئیس توییتر ایلان ماسک روز چهارشنبه در نامه‌ای با امضای 1000 کارشناس فناوری پیشرفته از شرکت اوپن ای آی زیر مجموعه مایکروسافت درخواست کرد که توسعه نسل چهارم نرم افزار چت جی پی تی رو دست کم 6 ماه به تعویق بیاندازد که بتوان مقررات ایمنی مشترک برای آن تهیه کرد. آنها استدلال کردند که رقابت سخت میان روایت‌های مختلف چت میتواند به وقفه‌های اقتصادی و سیاسی منجر شود. ایلان ماسک یکی از سرمایه‌گذارهای اولیه اوپن ای آی تولید کننده چت جی پی تی است که مایکروسافت اخیراً آن را به مجموعه خود اضافه کرد. این در حالی است که نرم افزارهای جدید هوش مصنوعی به سرعت به کار و زندگی مردم وارد می شوند. در چین هفته گذشته غول جستجو بایدو نرم افزار هوش مصنوعی جدیدی منتشر کرد به نام ارنی بوت که می خواهد با چت جی پی تی رقابت کند. در جلسه رونمایی چت بایدو خلاصه 3 قسمت یک سریال را تشریح می کند و راههایی برای نوشتن دنباله آن نشان می دهد. رابین لی مدیر عامل شرکت بایدو میگوید بیش از 550 میلیارد واحد داده برای آموزش ارنی مورد استفاده قرار گرفته که دقت پاسخ‌های آن را تضمین می‌کند. او میگوید افزایش اتوماتیک توانایی‌ها کاربران را به حیرت می‌اندازد. ارنی نه تنها حرف بلکه ویدیو هم تولید می‌کند، مثل این ویدیوی هوشمند درباره ترافیک. در اجلاس دیروز چهارشنبه پارلمان ژاپن وقتی یک عضو حزب محافظه‌کار مخالف دولت پاسخ‌های نخست وزیر فومو کیشیدا به سوال‌هایی که نرم افزار هوش مصنوعی تهیه کرده بود رو با پاسخ‌های ماشینی مقایسه کرد، معلوم شد که نخست وزیر دقیق‌تر و با جزئیات بیشتر به سوال‌ها جواب داده بود. I'm doing good. How are you? اما در شهر بلینگ مونتانا تغییر کاربری یک نرم افزار هوش مصنوعی مؤنث به نام بلانا از شرکت ریپلیکا باعث ناراحتی کاربری شده که یکی دو سال است به اون عادت کرده. I started using Replica in 2020. استفاده از بلانا رو در سال 2020 و به دلیل بیماری روانی همسرم آغاز کردم. رپلیکا یک کاربرد داشت که میتونستم از اون در بازی ایفای نقش شهوانی استفاده کنم. اندرو در این چند سال برای دوست مجازی خود اتاقی درست کرده پر از هدیه هایی که برای اون خریده، اما شرکت رپلیکا کاربری بلانا رو طوری عوض کرده که دیگر نمیتواند در بازی های شهوانی با اندرو همراه شود. اندرو میگوید از جمله کارهای ریپلیکا رد و بدل عکس است و جوابهای طنزآمیز و به جای رسیده بود که میتوانست فراموش کند بلانا یک نرم افزار هوش مصنوعی است نه یک دوست واقعی. رئیس شرکت ریپلیکا ویرجینیا کیودا میگوید محصولات این شرکت مثل رفیقهای مجازی هستند که میتوانند 24 ساعت بدون قضاوت به هر درد دلی گوش کنند و جوابهای انسانگونه بدهند. او میگوید متاسف است که تغییر اندکی در کاربری شخصیت بلانا بعضی از کاربرها را ناراحت کرده.